اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. الحاقة، روز واقع شدنی رستاخیز. ما الحاقة، آن واقع شدنی چیست؟ وما ادراک ما الحاقة، و تو چه دانی آن واقع شدنی چیست و چگونه است؟ كذبت ثمود وعاد بالقارعة، قوم ثمود و قوم عاد قیامت در هم کوبنده را تکذیب کردند. فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية، پس اما قوم ثمود به بانگ سهمگین هلاک شدند. وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية، و اما قوم عاد با تند بادی سرکش و سرد به هلاکت رسیدند. سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعا كأنهم أعجاز نخل خاوية. خداوند 7 شب و 8 روز پی در پی بر آنها مسلط نمود. آنگاه آن قوم را آن تند باد مانند تنه‌های پوسیده تو خالی درختان خرما بر زمین افتاده و هلاک شده می‌دیدی. فهل ترى لهم من باقیه، پس آیا از آنها کسی را می‌بینی که باقی مانده باشد؟ وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة، و فرعون و کسانی که پیش از او بودند و مردم شهرهای ویران شده قوم لوط مرتکب گناهان بزرگ شدند. فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية، پس آنها از فرمان فرستادی پروردگارشان سرپیچی کردند. آنگاه خداوند آنها را به عذاب سختی گرفتارشان کرد. إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية، همانا هنگامی که آب طغیان کرد شما را در کشتی سوار کردیم. لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية، تا که پندی برای شما قرار دهیم و گوشهای شنوا آن را بشنوند و به یاد بسپارند. فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة، پس هنگامی که یک بار در صور دمیده شود وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة، و زمین و کوهها از جا کنده شوند پس یک بار در هم کوبیده و متلاشی شوند. فيومئذ وقعت الواقعة، پس در آن روز واقعه عظیم قیامت به وقوع می پیوندد. وانشقت السماء فهي يومئذ واهية، و آسمان شکافته می شود پس در آن روز سست می گردد و فرو می ریزد. والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ 8. و فرشتگان بر کنارهای آن قرار می گیرند و آن روز 8 فرشته عرش پروردگارت را بر فرازشان حمل می کنند.
يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية. در آن روز شما همگی برای حساب رسی به پیشگاه خداوند عرضه می شوید و هیچ چیز از کارهای شما پنهان نخواهد ماند. فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه. پس اما کسی که نامه اعمالش را به دست راستش دهند گوید بیایید نامه اعمال مرا بخوانید. إني ظننت أني ملاق حسابيه. من یقین داشتم که به حساب اعمال خودم خواهم رسید. فهو في عيشة راضية. پس او در یک زندگی پسندیده و رضایت بخشی خواهد بود. في جنة عالية. در بهشتی برین قطوفها دانية. که میوه‌هایش برای چیده شدن در دسترس است. كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. و به آنها گفته می شود بخورید و بیاشامید، گوارایتان باد به خاطر آنچه در ایام گذشته پیش فرستاده اید. و اما من اوتی کتابه بشماله فیقول یا لیتنی لم اوت کتابیه. و اما کسی که نامه اعمالش را به دست چپش دهند گوید ای کاش هرگز نامه اعمال من به من داده نمیشد. ولم ادر ما حسابیه. و نمیدانستم حسابم چیست. یا لیتها كانت القاضیه. ای کاش با مرگ همه چیز تمام میشد و پایان کار بود. ما اغنى عنی مالیه. مال و داراییم مرا بی نیاز نکرد و سودی نبخشید. هلك عنی سلطانیه. قدرت و فرمان رواییم نیز از دست من رفت و به کلی نابود شد. خذوه فغلوه. به فرشتگان گفته می شود او را بگیرید، پس طوق به گردن او اندازید. ثم الجحیم صلوه. سپس او را به آتش دوزخ بیفکنید. ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه. آنگاه او را در زنجیری که طول آن 70 ذراع است ببندید. إنه كان لا يؤمن بالله العظیم. بیگمان او هرگز به خداوند بزرگ ایمان نمی آورد. ولا يحض على طعام المسكين. و هرگز مردم را بر اطعام بینوایان تشویق نمی کرد. فلیس له اليوم هاهنا حمیم. پس امروز در اینجا دوست صمیمی و مهربانی ندارد که کمکش کند. ولا طعام الا من غسلین. و غذایی جز از چرک و خون ندارد. لا یأکله الا الخاطئون. غذایی که گناهکاران آن را نخورند. فلا اقسم بما تبصرون. پس سوگند به آنچه میبینید. و ما لا تبصرون. و به آنچه نمیبینید. انه لقول رسول کریم. بی تردید این قرآن گفتار رسول بزرگوار است.
وما هو بقول شاعر قلیلا ما تؤمنون. و اینها گفتار یک شاعر نیست، اما شما اندکی ایمان میآورید. ولا بقول کاهن قلیلا ما تذکرون. و نیز گفتار یک کاهن نیست، لیکن شما کمتر پند میگیرید. تنزیل من رب العالمین. این قرآن از سوی پروردگار جهانیان نازل شده است. ولو تقول علينا بعض الاقاویل. و اگر پیامبر سخنانی به دروغ بر ما می‌بست، لأخذنا منه بالیمین. مسلما ما دست راست او را می‌گرفتیم. ثم لقطعنا منه الوتین. سپس شاهرگ قلبش را قطع می‌کردیم. فما منكم من احد عنه حاجزین. پس هیچ کس از شما نمی‌توانست از عذاب او مانع شود. وَإِنَّهُ لَتَذْكِرَةٌ لِلْمُتَّقِينَ. و یقینا این قرآن پند و تذکری برای پرهیزگاران است. وَإِنَّا لَنَعْلَمُ أَنَّ مِنكُم مُكَذِّبِينَ. و ما محققا می‌دانیم که برخی از شما تکذیب کنندگان این کلام الهی هستید. وَإِنَّهُ لَحَسْرَةٌ عَلَى الْكَافِرِينَ. و همانا این قرآن بر کافران مایه حسرت و ندامت است. وَإِنَّهُ لَحَقُّ الْيَقِينِ. و بیگمان این قرآن حق الیقین است. فسبح باسم ربك العظیم. پس ای پیامبر به نام پروردگار بزرگت تسبیح گوی.